دوستای عزیزم سلام. امیدوارم حال دلتون با وجود همه اتفاقهایی که این روزا میگذره خوب باشه. امیدوارم هرچه زودتر آرامش به همه مردم عزیز ایران برگرده و هیچ خانواده‌ای داغدار یا نگران نباشه. حالا بریم سراغ ویدیوی امروز. امشب اومدیم یکی از خاص‌ترین و متفاوت‌ترین خیابونای مرکز تهران، خیابون ایرانشهر. خیابونی که به خاطر حال و هوای فرهنگی، کافه های دنج و فضای هنریش بین خیلی از تهرانیان محبوبه. توی این ویدیو قراره با هم یک گشت شبونه توی ایرانشهر بزنیم. فضای شب این خیابون رو ببینیم و با هم قدمی توی یکی از دوست داشتنی ترین خیابونای تهران بزنیم. اگه از این مدل ویدیوهای تهرانگردی خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنید. کانال رو سابسکرایب کنید و توی کامنت ها هم بنویسید دوست دارید دفعه بعد کدوم محله یا خیابون تهران رو با هم بگردیم. خب بریم که گشت امشبمون رو شروع کنیم. یه چیزی بمونم اگه تو یکم بهش حسه فهمیدم کدوم
آقا خیلی مخلصم.